درود و سلام بر شما بینندگان عزیز برنامه بزنگاه. امیدوارم تندرست و بهروز باشید و ایام به کام شما عزیزان باشه. باز هم از برنامه بزنگاه مهمان شما خانه های شما دوستان عزیز هستیم و در این برنامه بزنگاه میپردازیم به بررسی وضعیت دانشگاه های هرات. وضعیت دانشگاه های هرات را به مناسبت آغاز سال تحصیلی به بحث خواهیم گرفت و چالش های فراروی دانشجویان و اهالی دانشگاه را در این برنامه به بحث میگیریم و همچنین اگر مشکلات و چالش های وجود داشته باشه با مهمانان برنامه در میان خواهیم گذاشت و پاسخهایی را از ایشان با خود میگیریم و همچنین بحث مهمتری دیگری که در این برنامه بون اشاره خواهیم کرد، وضعیت دانشگاه های خصوصی یا تحصیلات عالی خصوصی در هرات هست و به این موضوع هم اشارات خواهیم داشت و به همین منظور برای بررسی وضعیت دانشگاه ها و تحصیلات عالی خصوصی در این برنامه با خود داریم جناب استاد نصیر احمد فرهمند که به نمایندگی از اتحادیه تحصیلات عالی خصوصی حوزه غرب ما زون غرب ما تشریف دارند و همچنین جناب دکتر احمد قری خسروی استاد دانشگاه با ما هستند و بحث رو شروع میکنیم با جناب آقای دکتر احمد قری خسروی. جناب آقای خسروی خوش آمدید به برنامه و جناب آقای فرهمند هم شما هم خوش آمدید به برنامه. جناب آقای خسروی، اگر خواسته باشیم به صورت عنوانوار بیان کنیم که دانشگاه هرات را در کجا میبینید، در طول این چند سال اخیر چه کارهای درست و حسابی و بنیادی صورت گرفته و چالش ها و مشکلاتی که وجود داره عنوان کنیم، ممنون میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. با تشکر از شما و به اجازه جناب آقای فرهمند و با عرض سلام و درود حضور بینندگان خوب تلویزیون چکات. بله دقیقا اگر ما خواسته باشیم هرات امروز در با سالهای 1381 مقایسه بکنیم، البته وضعیت پوهنتون ها یا دانشگاه ها منظور نظر ما هست، بله. بیاییم مقایسه بکنیم، ما به هیچ صورت نمیتونیم مقایسه داشته باشیم، به نظر که هم تفاوت کمی بسیار بالایی داریم و هم بله. تفاوت کیفی بالایی داریم. به طور مثال برای شما میگم، ما به سال 1381 کل محصلین دانشگاه یا پوهنتون هرات بوده 158 نفر و امروز ما داریم رقم بالای 15000 نفر، نزدیک به 16000 نفر، یعنی رقم 100 درصدی افزایش داریم. یه نظر کمی هست، بله. از نظر کیفی هم طبیعتا ما تفاوت بسیار بسیار بالایی داریم، هرچند هنوز ما به او ردیف 1000 پوهنتون معیاری دنیا قرار نگرفتیم، نه تنها پوهنتون هرات که پوهنتون های افغانستان هیچ کدام قرار نداره، ولی به هر حال از نظر کیفی هم تفاوت کلی داریم. خب طبیعیه که ما اگر قرار باشه که هرات رو بیاییم صحبت بکنیم، وقتی پوهنتون هرات یا دانشگاه هرات به سال 1367 ایجاد شده، عمر بسیار کمی داره، به تناسب از اینکه شما بریم آلمان رو نگاه میکنیم که به سال 1448 شروع به ساختن دانشگاه ها میکنه تا سال 1558-55 تقریبا در ظرف کمتر از 100 سال میبینیم 15 دانشگاه متبرن میسازه. در عهد فرانسوای اول، بله. در فرانسه شما میبینیم که تقریبا 9 یا 10 دانشگاه تراز اول ساخته میشه که در طی تقریبا تا امروز هم همون دانشگاه هست. بعد به این ترتیب امریکا رو میبینیم و او کشورها. خب منظورم این است که در او کشورها حداقل ما سابقه 500 ساله داره، در حالی که در هرات هنوز ما صد هر تقریبا پشت سر گذاشته، بله. ولی ما امیدوارم با آینده پوهنتون یا دانشگاه هرات که انشاءالله ما داریم به همون سمتی حرکت میکنیم که برسیم به اون جایگاه معیاری شدن. اساتید پوهنتون هرات امروز ما 428 استاد داریم که خب از 428 استاد بالای تقریبا 250 نفر دارای سند ماستری هست و ماستری هم که استاد دارن از دانشگاه های پوهنتون های معتبر دنیا دارن. ما نزدیک تقریبا به نزدیک به 25 نفر استاد و دکتر داریم و امیدواریم که بله. با آینده نزدیک باز هم رقم ما بره بالا که دیگه ما استاد به جز دکتر و ماستر در پوهنتون هرات نداشته باشیم. سپاس از شما جناب آقای خسروی. جناب آقای فرهمند، اگر دانشگاه های دولتی سابقه چندان نسبت به خیلی از دانشگاه ندارن، طبیعتا اگر بیایم مقایسه داشته باشیم بین تحصیلات عالی خصوصی و دانشگاه دولتی، در اینجا ما تاریخ چندان دوری نمیبینیم، بسیار نوپا هست. چه چالش هایی وجود داره در تحصیلات عالی خصوصی که باید بیشتر روی اونها توجه صورت بگیره، خصوصا از طرف بورد مشورتی و یا شرکایی که در تحصیلات عالی بنیان میگذارن و باید به اونها توجه کنن، صرفا دید مالی به این قضیه نداشته باشن؟ تشکر. به نام خدای مهربان.
و با عرض سلام خدمت بیننده های محترم تلویزیون، خدمت شما و جناب دکتر سب خسروی. ممنون. همه قسمی که شما یادآوری کردین، دانشگاه خصوصی در افغانستان نوپا هستند و بعد از سقوط طالبان و آماده سازی قوانین جدید، دانشگاه خصوصی و تعلیمات خصوصی در معارف در افغانستان راه اندازی شد. خب یقینا هر سیستم و نهادی که در افغانستان یا در هر کشور دیگه نوپا باشه، معضلات و مشکلات خود داره. ما ها هم به عنوان محصلین اولین دوره های پوهنتون هرات مشکلات و معضلات در گذشته ها داشتیم و خوشبختانه بعد از گذشت سدهه امروز پوهنتون هرات به عنوان یک از پوهنتون بسیار معتبر افغانستان فعالیت میکنه. بخش خصوصی هم معضلات و مشکلات خود داره، به دلیل ای که نوپا هنوز کادر کافی و متخصصی که متعلق به پوهنتون‌های خصوصی باشه ندارن و دلیل از این هم یک مقدار برمیگرده به قوانین و به وزارت تحصیلات عالی. هنوز وزارت تحصیلات عالی اجازه جذب کادر نداده به عنوان کادر دائم، یعنی اگر کادر در پوهنتون خصوصی استخدام بشه رتبه علمی نمیگیره. این متاسفانه برمیگرده به دولت. یعنی این کار امکان از او هست که روی از این کار کنن و این قضیه رو بالاخره یقینا ما کادرای بسیار شایسته داریم و عمیال تدریس هم میکنن. منظور از نظر قانونی هست، یعنی چنین کار باید انجام بشه؟ بله، باید. این برمیگرده به دولت، باید دولت زمینه سازی بکنه تا کادرای پوهنتون خصوصی که اکثرا ماستر و یا دکتر هستن بتونن رتبه علمی کسب کنن و بحث استاد دائم در پوهنتون‌های خصوصی به فعالیت ادامه بدن. چی فکر میکنین تا چند اندازه این مسئله که شما عنوان کردین قانون بشه دقیقاً؟ چون اگر تا قانون هم نشه بالاخره یک امتیاز بسیار مهم میره، تحصیلات خصوصی دارن از دست میدن. خب این مربوط میشه به مقررات و لوایح. از لحاظ قانونی هیچ مشکلی نداره. پوهنتون پوهنتون است، چی خصوصی و چی دولتی. بنابراین عین پروسیجره که در یک دانشگاه دولتی برای استخدام یک استاد سپری میشه، این از او در پوهنتون خصوصی همچنان باید سپری بشه. اما متاسفانه بعضی لوایح و مقررات هنوزی اجازه نداده. چندین بار تا حالا از پوهنتون‌های خصوصی خواسته شده که اساتید کادر خور معرفی کنن، معرفی هم شدن، اما هنوز رتبه علمی نگرفتن و به عنوان استاد دائم دانشگاه قبول نشدن. نه ای که اسناد نداشته باشن، اسناد دکترا، اسناد ماستری با سی‌وی بسیار بالا از پوهنتون‌های بسیار معتبر جهان دارن، اما یک بحث قانونی است. مشکلات دیگه که شما گفتین، پوهنتون خصوصی به عنوان سرمایه‌گذاری خصوصی در جامعه ارز اندام کرده. درسته که هدف کسب و منفعت، اما این سرمایه‌گذاری نسبت به خیلی از سرمایه‌گذاری‌های دیگه متفاوته. ما در قانون اساسی داریم که تحصیلات تا سطح لیسانس رایگان. بله. و وظیفه دولت که خدمات ارائه کنه. اما به دلیل ای که دانشگاه‌های دولتی تعداد جذب در دانشگاه دولتی محدوده، بنابراین یک عده نمیتونن راه پیدا کنن که ایر اگر ما به سالهای طالبان و قبل از طالبان برگردیم، چون تعداد فارغین مکاتب کم بود، تماما جذب میشدن. به دلیل ای که جذب کم در پوهنتون‌های دولتی، یک تعداد راه پیدا نمیکنن یا متعاق به رشته خود به پوهنتون جذب نمیشن به پوهنتون دولتی. خب اینا باید بیاین پوهنتون‌های خصوصی، سرمایه گذاری خصوصی برای از اینا امکانات رو فراهم میکنه. یعنی یک کمک به دولت در پهلوی دانشگاه خصوصی، دانشگاه دولتی، دانشگاه خصوصی به دولت کمک میکنه. یقینا این متفاوت از سایر سرمایه گذاری هایی که در عرصه تولید کالا یا تجارت کار میکنه. بله، به موجه برمیگردم که چه چالش های از همین ناحیه. فقط یک نقطه میخوام بله بسرم که مالیات یکی از چالش ها بود، چون بحث چالش ها شما پرسان کردیم. یقینا همیال یک دانشگاه خصوصی مثل یک کارخانه خصوصی، یک شرکت خصوصی، یک تاجر خصوصی به دولت مالیات پرداخت میکنه. یعنی هیچ امتیاز دیگری در قسمت مالیات نداره، دقیقا مثل سایر سرمایه گذاره. این هم یکی از چالش هایی که میشه در ادامه بعضی چالش ها دیگر صحبت میکنم. جناب دکتر خسروی، شما یکی از با تجربه ترین اساتید دانشگاه هرات هستید و با درجه بسیار عالی علمی. در قسمت کادرسازی دست دانشگاه هرات خیلی باز هست و خیلی کارهایی کرده. فکر میکنین چه مشکل دیگری هنوز وجود داره در قسمت اساتید و خصوصا در قسمت کادرسازی و علمی؟ آیا اساتید پوهنتون هرات در این قالب پوهنتون واقعا در این معیار هستن به نظر شما، یا نه هنوز
جاهای چالش‌های وجود داره و حرفایی هست که باید مثلا شما بیان پیشنهاداتی در قسمت داشته باشن که حتما داشتین دوستان، پیشنهادات شما در قسمت کارسازی بشن. اگر ما تغییری که به سال 2016 2017 توسط مؤسسه تایمز شده، تقریبا 9997 دانشگاه یا پانتون جهان اونا رفتن بررسی کردن، یک تغییری انجام دادن که تقریبا 1000 پانتون معیاری دنیا پذیرفتن، قبول کردن. البته اونها تقریبا 12.5 میلیون ورودی علمی مطالعه کردن و گروهی که تحقیق را انجام داده 12000 نفر بوده باشه مول کشورهای مختلف. خب در همون جای مشخص شده که از این 1000 پانتون معیاری دنیا 225 پانتون مربوط به آمریکا هست، 75 پانتون مربوط به کشور چین هست، 68 پانتون مربوط به انگلستان هست، 58 پانتون مربوط به آلمان هست، 48 پانتون مربوط به فرانسه هست، 41 پانتون مربوط به ایتالیا هست، 7 پانتون مربوط به سنگاپور هست، 7 پانتون مربوط به اسرائیل هست، 8 پانتون ایران داره، 12 پانتون ترکیه داره و تقریبا 16 پانتون هند داره و به همین ترتیب و پاکستان هم 1 پانتون داره که هم باید اعظم باشه. بله. افغانستان در این لیست نیه. حالا چرا افغانستان در این لیست نیه؟ وقتی شما ورودی تحقیق میکنیم، مطالعه میکنیم، یکی از معیارهایی که برای گفته تولید دانش گفته. خب دقیقا ما استاد ما هنوز کتاب نداره که او کتاب ما به پانتون های کانادا، امریکا، استرالیا، فرانسه، انگلستان و کشورهای تدریس بشه که قطعا ما نداره. پس میبینیم یکی از معیارهای، پس تا زمانی که استاد ما چنین تولید علمی نداشته باشه ما نمیتونیم ادعا بکنیم که ما یک دانشگاه یا پانتون معیاری میتونه باشه. موضوع دوم، تدریس باید به زبان انگلیسی باشه. دقیقاً که این هم متاسفانه هنوز ما نتونستیم، هرچند یک سیاستی بود که بالاخره بعضی از فاکولتی‌ها را حداقل ما شروع بکنیم، مثل اقتصاد، مثل انجینری، مثل طب، مثل فارمسی، مثل استوماتولوژی و حقوق و بعضی از حوزه‌های دیگر که متاسفانه باز ما هنوز نتونستیم شروع بکنیم. یک سلسله مخالفت‌هایی بود بعضی از اساتید خب قدیمی ما، چون اونا خود از اونا مسلط بودن تقریبا موافقت نکردن به مثلا قضیه به این شکل مونده. بنابراین تا زمانی که ما تدریس ما به زبان انگلیسی نباشه و استاد ما مسلط به زبان انگلیسی نباشه و محصل ما به زبان انگلیسی مسلط نباشه، طبعا ما به منابع دست اول علمی جا پیدا کرده نمیتونیم. موضوع بعدی که هنوز پانتون های افغانستان به صورت کل با اون مواجه هسته، مسئله نبود مراکز تحقیقاتی. تنها وظیفه پانتون ها تدریس نیه، تحقیق هست، تحقیقه که 50% بار یک پانتون در تحقیق به عهده میگیره. خب طبیعتا وقتی ما مراکز تحقیقاتی قوی داشته باشیم نیازی نیست وزارت صحت عام بره تحقیق بکنه، به خاطر اینکه این وظیفه وزارت صحت عام نیست که در قسمت صحت تحقیق بکنه. این میسپره به فاکولته های طبی ما. وزارت زراعت نیازی نیست که بره تحقیق بکنه، این میسپره به بخش های مثلا زراعتی ما، کشاورزی ما. به طور مثال وزارت مالیه، وزارت اقتصاد، وزارت تجارت هیچ نیازی نیست که بره تحقیق بکنه، چون این کادر تحقیقی نداره در اختیار، این کادر علمی فنی نداره، باید مراجعه بکنه فاکولته های اقتصاد ما. پس بنان در صورتی که ما مراکز تحقیقاتی قوی به اون معنا نداشته باشیم، طبیعیه که ما نمیتونیم یک پانتون معیاری باشیم. پس بنان مراکز تحقیقاتی نیاز به یک سرمایه گذاری بسیار بالایی داره، برای اینکه تحقیق چیزی نیست که آنن شما بتونیم از اون ثمر یا میوه بگیرید. شما سرمایه گذاری انسانی هست یا مادی؟ پولی، مادی منظور من هر دو. ببینید مثلا کمبرجر برای شما میگم، 10 پانتون اول دنیا را اگر نگاه بکنیم، از این 10 پانتون 6 پانتون مربوط به آمریکا، 10 پانتونی که به اصطلاح هم رده بندی قرار گرفته در رتبه اول تا دهم، 6 تای مربوط به آمریکا، 3 پانتون مربوط به انگلستانه، 1 پانتون مربوط به استرالیا. بله. همین 10 پانتون برتر جهان که جایگاه اول تا دهم داره، 6 تای مربوط به آمریکا شد، 3 تای مربوط به انگلستان شد، 1 مربوط به استرالیا، ببخشید زوریخ سوئیس، این 10 پانتون. ما وقتی اونا رو شما مطالعه میکنیم میبینیم که بیشترین کار در مراکز تحقیقاتی از اون میشه. طبیعتا نیروی انسانی که در اونجا کار میکنه تنها کمبریج رو برای شما میگم یا آکسفورد رو برای شما میگم، کمبریج با آکسفورد قوی ترین آدم ها به جدای از اینکه باسته با کدام زبان است، با کدام ملت است، با کدام مذهب است، با کدام کشور شرقی یا غربی فرق نمیکنه، استخدام کرده با بالاترین پولی که در اختیار از او قرار. به طور مثال حداقل در برابر شما میگم برای کارمندای مراکز تحقیقاتی آکسفورد در سال $800,000 حقوق میگیره. خب ما وقتی نیم هزینه نکنیم، وقتی نیروی انسانی کافی در اختیار نداشته باشیم و هزینه پولی نداشته باشیم، طبیعتا مراکز تحقیقاتی ما در مو حد ضعیف خود باقی میمونه. از نظر انسانی و نیروی علمی انسانی چطور میبینید دانشگاه هرات؟ یعنی ظرفیتی را داره به نظر شما؟ من قسمی که پیشتر برای شما یادآوری کردم، ما تغییر بسیار کلی کردیم. امروز در دنیا ما استاد لسان سر نداره، به صورت قطع نداره.
امروز در کل پوهنتون های معتبر دنیا استاد میتونه صلاحیت تدریس داشته باشه که پی اچ دی یا دکترا داشته باشه در همون رشته مربوطه. ما تا زمانی که اساتید ما به صورت کل دارای سند پی اچ دی نباشه، ما نمیتونیم ادعای از این بکنیم که استاد ما معنای واقعی داریم، که البته امیر روان شروع شده. ما حداقل در ظرف 24 سال تونستیم 25 دکتر از پوهنتون های بسیار معتبر دنیا، از آمریکا، ژاپن، هند و کشورهای معتبر داشته باشیم. امیدواریم که در 10 سال ما تصمیم داریم تا سال 2020 حداقل 50 نفر دکتر در پوهنتون هرات داشته باشیم که این میتونه برای ما دستاورد بزرگی. من پیشتر یادآوری کردم ما پوهنتون نباید بیایم مقایسه بکنیم پوهنتون هاروارد که 500 سال سابقه داره با پوهنتون هرات که کمتر از 30 سال بوده. دانشگاه های خصوصی رو شما چطور ببینید جناب آقای خسروی؟ و مسئله که در اینجا بیایم یک مقایسه داشته باشیم خروجی این دو نوع دانشگاه هست. دیشب برنامه در این موضوع داشتیم و تعداد زیاد گله هایی داشتند از آنچه از پوهنتون بیرون می شود و مردم آنچه از دانشگاه خارج می شود را معیار دانشگاه ها قرار می دن و گله های در این زمینه وجود داره. خروجی دانشگاه خصوصی و خروجی دانشگاه دولتی را چطور می بینید شما؟ اگر مقایسه نگاه کلی داشته باشه. جناب استاد فرامند اشاره کردن طبق ماده 8 قانون اساسی دولت مسئولیت داره برای همه اطبای کشور به گونه متوازن بله. زمینه تحصیلات عالی مساعد بسازه، در کنار از او زمینه برای افرادی که در بخشای تعلیمات خصوصی و تحصیلات عالی هم کار میکنن برای از اونم زمینه رو مساعد بسازه بله. در ضمن باید یک سلسله کمک ها یا مشوق های هم برای از اونها داده باشه، یعنی به این معنی طوری بو برخورد نکنه کسی که میره موتر میاره همون قسم مالیه بده و کسی که یک پارکینگ خصوصی ایجاد کرده عین مالیه بده. نه، دولت مسئولیت داره که برای از اون زمین بده، دولت مسئولیت داره که برای از اون سوبسید بده، دولت مسئولیت داره که به قسمت تربیه کادرهای انسانی از اون کمک بکنه. قانون وزارت تحصیلات عالی به بخش خصوصی و بخش دولتی به گونه یکسانه. ما قانون مجزایی نداریم. بله. قانونی که ما امروز اعمال میشه در پوهنتون دولتی و خصوصی یکسانه. بله. اما وقتی ما قانون اساسی باز نگاه میکنیم، این شیوه که ما به نام امتحان کنکور در پوهنتون‌های دولتی گرفتیم، این شیوه در تناقض با حقوق بشر قرار داره. به چی معنا؟ وقتی از یک طرف ما میگیم دولت مسئولیت داره زمینه تحصیل رایگان برای تمام اطباء کشور به گونه یکسان آماده بسازه، این معنی نداره که ما 5 نفر بر امتحان بده، یک نفر قبول بکنیم، 4 نفر رخصت بکنیم به خاطر اینکه ما ظرفیت نداریم. این معنی نداره که باز محدود بسازیم تحصیل برای دو مرتبه کنکورن و دفعه سوم اون نتونه. پس بنابراین بتونه پوهنتون های خصوصی یک بازوی باشه برای وزارت تحصیلات عالی، اما در اینجا یک قید وجود داره. ما متاسفانه در قسمت ایجاد پوهنتون های خصوصی بسیار مبالغه کردیم. ببینیم، من پیشتر یادآوری کردم از سال 1448 تا سال 1555 بله. تقریبا در 100 سال 15 دانشگاه در کشور مثل آلمان ایجاد میشه. امروز 500 سال هم سابقه داره. اسپانیار وقتی شما مطالعه میکنیم از سالهای 1500 10 دانشگاه به وجود میایه و تا به امروز جالبه که اسپانیا دو نیم برابر ما نفوس داره، 9 پوهنتون خصوصی داره، اما ما در ظرف کمتر از یک سال 120 دانشگاه خصوصی مجوز برد. یعنی به یک نحوی میتونیم بگیم که ما دقت را فدای سرعت کردیم. دقیقاً. کار بسیار خوبی بوده، اما باید یک سلسله راهکارهای مشخصی وجود می‌داشت که ما چگونه بتونیم پوهنتون‌های خصوصی رو ایجاد بکنیم. متأسفانه شاید در سطح افغانستان ما بتونم بگم که اگر قرار باشه دانشگاه‌های خصوصی هرات رو بیایم مقایسه بکنیم نسبت به کل پوهنتون‌هایی که ما در خیلی از نقاط افغانستان داریم به مراتب بهتر بوده، اما ما در نقاط داریم که استاد نداره، جای نداره، امکانات نداره، صرف نداره، اما رفته پوهنتون خصوصی ایجاد کرده و طبیعتاً همون گفته شما همون راه‌های بیرون رفته، او هم همون خروجی میده. به طور مثال فاکولته اقتصاد پوهنتون هرات هم همون خروجی داره، همون فارغ التحصیل داره. پس بران این جفای برای کسی که زحمت کشیده و برای کسی که او نکشیده. هنوزم دیر نشده. وزارت تحصیلات عالی میتونه نظارت بسیار بسیار شدیدی داشته باشه، عین قانون رو تطبیق بکنه به بخش خصوصی و بخش دولتی. همین نظارتی که شما گفتین، حالا آنچه که در تحصیلات عالی خصوصی میگذرد حرفا و حدیث های بسیار زیادی هست، آیا این نظارت دولتی آنچنان چه که باید و شاید وجود داره یا نداره در تحصیلات؟ متاسفانه اون نظارت به اون معنایی که باید باشه نداره. من خودم شخصا از جمله کسایی بودم که بارها و بارها به صفت ناظر از سوی وزارت تحصیلات عالی دقل به پوهنتون های خصوصی هرات مراجعه کردم. بله. اما با صداقت برای شما میتونم بگم که ما در بعضی از موارد مزیت‌های در پوهنتون‌های خصوصی داریم که در دولتی نداریم. یک واقعیته که باید منکر نشیم، اما در بعضی از جاها چالش‌های هم وجود داره. خب طبیعتاً ما یک مؤسسه انتفاعی با یک مؤسسه دولتی نمیتونه. اما امروزه ما دو تا مثال بسیار کلی داریم. چرا امروز مکتب خصوصی ما از مکتب دولتی جایگاه بالاتر شده؟
دقیقاً باید اداره کیفیت عالیه دیگه که وقتی اون در قسمت تحصیلات عالی قضیه برعکس دقیقاً ما باید انمی کیپیر در قسمت مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی هم داشته باشیم. ما انتظار داریم که پوهنتون‌های خصوصی در رقابت با پوهنتون‌های دولتی جایگاه بالاتری داشته باشه. دلیل داره چرا؟ به خاطر اینکه ما محدودیت‌های خاص خود داریم. امروز مثلا ما یک گده کاغذ خریده نمیتونیم در پوهنتون دولتی، در حالی که یک پوهنتون خصوصی دست از او بازه. ما یک جلد کتاب خریده نمیتونیم، نه امکاناتی رو داریم، نه پولی رو داریم و نه بودجه و تخصیص از او داره. اما اینا دستشون بازه به خاطر اینکه پول نقد از محصل میگیرن میتونن. اما متاسفانه در همین قسمت ها سرمایه گذاری کمتره که در پوهنتون های خصوصی. پوهنتون های خصوصی باید در قسمت تقویت کتابخانه ها، لابراتوار ها، با خود شفاخانه های کدری و غیره و غیره. این در میتونه امتیازات بسیار خوبی داشته باشه. دقیقاً اگر اینا در همین راستا حرکت بکنن، من یقین دارم که در چند سال آینده پوهنتون های خصوصی در سطح افغانستان و به صورت کل در سطح هرات اگر بیایم نگاهی بکنیم، من فکر میکنم میتونن رقابت بکنن با پوهنتون دولتی، حتی سبقت داشته باشن نسبت به پوهنتون دولتی. بله جناب آقای فرهمند، مکاتب خصوصی امتیاز بیشتر از مکاتب دولتی دارن، در صورت این قضیه برعکس است به قول جناب آقای خسروی. آیا واقعا ما کیفیت و دقت را فدای سرعت کردیم با این گونه رشد قارچی تحصیلات عالی خصوصی؟ تشکر. همه قسمه که همه میفهمن مردم هرات به دلیلی که قانون پذیرترن نسبت به اکثر نقاط افغانستان، جناب استاد هم گفتن مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی یا پوهنتون های خصوصی در هرات یقینا که نسبت به اکثر ولایات افغانستان از کیفیت بسیار بالاتر برخوردارن. همیال ما در سطح هرات اتحادیه پوهنتون های خصوصی تمام پوهنتون هایی که عضو همین اتحادیه هستن بعضی تبدیلی ها را از بعضی ولایات حتی نمیپذیرن. بله فرد خود از یک و از پوهنتون خصوصی یک از ولایات، حتی بعضی پوهنتون های مرکز تبدیل میکنه میای به هرات، ما از پذیرش از او امتناع میبرزیم در حالی که او آدم حاضر پول بده. رشد کیفیت در پوهنتون های خصوصی هرات روز به روز افزایش پیدا میکنه. این که چرا معارف خصوصی بهتر درخشید از معارف دولتی و چرا پوهنتون ها به او درجه نرسیدن، دلیل در کجایه؟ در معارف متقاضیان بیشتر پشت کیفیت میگردن. متاسفانه که در تحصیلات خصوصی، در تحصیلات عالی، بله، چه در دولتی چه در خصوصی، بیشتر مدرک گرایی شده. اگر متقاضی به کیفیت بیاندیشه، یقینا که پوهنتون چی دولتی چی خصوصی مکلفه که کیفیت رو بیشتر بالا ببره. و شما این منوال همچنان ادامه میدهید؟ ببینید در بحث اقتصادی وقتی که متقاضی باشه دلیل اصلی ای که، یعنی اون متقاضی هست که تولید کننده رو به یک نحو میچرخونه و سمت سوی میده، معلوم دار تاثیر گذاره. اگر بحث کیفیت باشه، وقتی که شما پسر خود روان میکنه به پوهنتون به مکتب خصوصی، در حالی که مکتب دولتی پلو شما رایگانه، به این معنی که شما میخواهیم که کیفیت بالاتر باشه، اما ممکنه شما برادر خور فردا روز بگین برو فقط یک مدرک بگیر تا بری در یک اداره دولتی یا خصوصی کار بگیری. اگر جامعه به سمت مدرک گرایی حرکت بکنه، یقینا که ما دیرتر به کیفیت میرسیم. مثلا از جناب آقای فرهمند، اگر واقع بینانه به این قضیه نگاه کنیم، پوهنتون های دولتی رایگان هست با کدر بسیار بزرگی که داره، پوهنتون های خصوصی غیر رایگانه و او طرف پول میدهه و بالاخره فکر نمیکنین این پول میتونه انگیزه باشه بالاخره برای رفتن برای درس خوندن، نه تنها مدرک گرفتن؟ این مدرک گرایی بیش از حد تا چند از واقعا مهمه که حتی طرف حاضر پول بده ولی باز هم به خاطر مدرک میره؟ خب متاسفانه بحث فساد اداری در افغانستان بحث روابط، وقتی که فرد مدرک داشته باشه میتونه با استفاده از روابط قدرت بگیره، میتونه موقف بگیره. تا زمانی که این قضیه منتفی نشه، هر قدر تلاش صورت بگیره به او جایی که ما میخوایم برسیم به اونجا نمیرسیم. یکی از موانع پیش روی به صورت عموم، ما پوهنتون‌های بسیار خوبی داریم در سطح هرات، پوهنتون‌های خصوصی که در مسابقات و در رقابت‌های با پوهنتون‌های دولتی مقام بسیار بالاتر گرفتن. در بعضی از رشته‌ها وقتی که مسابقه صورت گرفته، وقتی که رقابت صورت گرفته، چی در سطح هرات چی در سطح کشور، دانشجوی پوهنتون‌های خصوصی مقام بسیار عالی گرفتن. او محصل که آمده درس بخونه، به قول شما هم پول میده و هم درس میخونه. متاسفانه خب انواع و اقسام مختلف محصل داریم، چی در پوهنتون دولتی. دقیقاً این مدرک گرایی میتونه در پوهنتون دولتی هم باشه، ولی گویا اینکه زمینه مدرک گرایی از نحوه غیر قانونی و یا نادرست و سوء استفاده گری در پوهنتون‌های خصوصی فکر
فکر میکنم اون چیزی که به ذهن آدم میرسه فکر میکنه بیشتر باشه، درست؟ من به یقین به شما میتونم بگم که در ما 9 پوانتون خصوصی در هرات داریم، در یک پوانتون هم شما پیدا کرده نمیتونه که مدرک به کسی بفروشن. یقینا که باید محصل درس بخونه، اما متاسفانه ما در سطح افغانستان داریم افرادی که مدرک میخرن و از نهادهای میخرن، از ولایات ناامن، حتی از مرکز مدرک میخرن یا سندهای تقلبی. من برای شما مثال بگم، ما سال گذشته در اینجا یک سال پیش بود که چرا پس اونهایی که به دنبال مدرک گرایی هستن، اون که در جامعه میبینیم به دنبال تحصیلات عالی خصوصی بیشتر میرن؟ آیا مسئله کنکور راحت تر اونها هست که وارد میشوند، یا مثلا مسئله حاضری و یک سری قیدات که زیاد شاید نسبت به دولتی ها محکم جدی گرفته نشه تا بو اندازه، یا در قسمت امتحانات؟ نه، ممکنه که در امتحان کنکور دولتی را پیدا نکرده باشن. بله، افرادی که در کنکور بیشتر گفتن دکتر سب که وقت کنکور میگیریم، کنکور به این معنا که به میزان معینه که ما جا داریم افراد میپذیریم، افراد محدود، به هر اندازه که از او بیشتر باشه اونار به نام ناکام یا عدم پذیرش کنار میزنن. خب افرادی که نتونن را پیدا کنن، اگر علاقمند تحصیلات خصوصی تحصیلات باشن، تحصیلات عالی، به سمت تحصیلات خصوصی میرن. خب در بین افراد ما کسانی رو داریم که یا مطابق با میل خود به او دانشکده که میخواسته کامیاب نشده، بعد میه به سمت خصوصی و بیترین نتایج رو میگیره. بله، همیال ما افراد داریم که از پوانتونای خصوصی فارغ شدن، در مدارج بسیار عالی کار میکنن، در پستای بسیار عالی دولتی و خصوصی کار میکنن و نتایج کار از اونا نشان میده که واقعا پوانتونی که درس خواندن پوانتون عالی بوده و درس معیاری بوده. آقای فرمان، که اگر خواسته باشیم یک قضیه رو ما رشد بدیم، باید او به نقد کشیده بشه تا چالش ها و مشکلات از او دیده بشه و بروز بشه، داده بشه و روی از اون کار بشه. اگر یکی از راههای ساختن تحصیلات عالی خصوصی و اینکه اعتبار بیشتر به اونها داده بشه، این هست که از یک سری فرصت هایی که یک سری افراد میدهند و یک سری افراد استفاده میکنند، اینها شناسایی بشه، بهتر نشه. مثلا بیم اگر واقع بینانه بگیم که اگر تعداد افراد مدرکگرا به دنبال این هستن که برن جای مدرک بگیرن و بهترین فرصت دارن تعلیمات عالی خصوصی میگیرن، حالا قدرتمند هستن یا پولدار هستن یا به هر نحوه دیگری، ما تعداد معدود افراد در نظر میگیریم که میتونه اعتبار یک نحوه خدشه‌دار بسازه، اگر واقعا بیایم بپذیریم که چنین چیزی هست، نمیتونه کار رو برای ما ساده تر بکنه که بیایم چه راه حل بسنجیم برای رفع این موسه؟ چون چنین چیزی به یک نحوی پشت ذهن کسانی که هنوز در دانشگاه ها نرفتن وجود داره. بالاخره میره و این به پول میدهیم و ما اینجی هستیم که حرف میزنیم، چون پول میدهیم و باید خدمات برای میشه و به یک نحوی خود محق میدارن برای اینکه بیشتر به دنبال متقاضی باشن. این چنین چیزی اصلا وجود داره یا نه؟ ساخته شده در ذهن جامعه؟ خب یقینا اگر ما بخوایم جلو این مشکلات رو بگیریم، یک زمان ضرورته. بله، من مطمئنم که پوانتونای خصوصی چه در هرات چه در سایر ولایات افغانستان میرن به طرف افزایش کیفیت. خواهی نخواهی دیگه مدرک گرایی کم میشه، قانونیت افزایش پیدا میکنه و فرد با تخصص میتونه پستر اشغال بکنه. بله، اگر رقابت ها جناب آقای فرهمند این طوری باشه که بالاخره پول داده بشه و او طرف امتیازات بیشتر غیرقانونی بده، در این با وجود چنین پوانتون هایی که امیدوارم وجود نداشته باشه، ما فرض میگیریم چنین چیزه، آیا اون پوانتون هایی که واقعا کادرگرا هستن و علمگرا هستن و به دنبال تخصص و دنبال کیفیت هستن، میتونن با اون افراد رقابت کنن در جامعه که به قول شما مدرک‌گرای هستن؟ خب در کوتاه مدت ممکنه معضلات و مشکلات به پوانتون هایی که معیاری کار میکنن ایجاد بکنه، اما این بحث مدرک‌گرایی و بحث مشکلاتی که شما یادآوری کردیم اینا تا ابد نمیمونه. امیال پوانتون در هرات کمتر از 10 سال پوانتون ها عمر دارن، پوانتون های خصوصی. از گذشته ها تا امروز خیلی تغییر کرده، بیشتر روی کیفیت کار میشه. ممکنه در گذشته فعالیت روی بوده که کمیت افزایش پیدا کنه، اما امروز شما میبینیم در یک پوانتون ممکنه فیس یک پوانتون نسبت به پوانتون دیگه 20%، 30%، 50% افزایش داشته باشه، اما بازم اون پوانتون محصلین خود داره. شاید اون پشتوانه مالی داشته باشه. جناب آقای فرمان در بازار آزاد دانشگاه خصوصی هست و هر کس بدون بال جذب ساده‌تر بگه مشتری هست، هرچند این لفظ درست نیست در این قسمت استفاده بشه، ولی هست و واقعا بعضی چنین فکر میکنن و با پشتوانه عجیب فکری اقتصادی هم روی از این کار میکنن و اونهایی که بدون بال واقعا فرهنگ و تولید فکر که جناب آقای خسروی گفتن اشاره کردن، فکر میکنن تا چند اندازه چنین دانشگاه هایی که پشتوانه علمی داره میتونن با اونها رقابت کنن و در میدان خود را نگه دارن. من گفتم همیال پوانتونایی که با پشتوانه دیگه ندارن، پشتوانه پوانتون خصوصی فیس محصله. بله، همیال پوانتونایی هستن که با فیس بالاتر محصل
بیشتر حتی جذب میکنم. ما در مرکز افغانستان هم پوانتونای داریم. چرا پوانتون آمریکایی بیشتر از سایر پوانتونا متقاضی داره یا فیس بسیار بالای پرداخت میکنن؟ برای اینکه اعتبار علمی بالاتر داره. فردی که میگه من از پوانتون الف که اعتبار بالاتر داره فارغ شدم، یقینا که در زمان کاریابی بهتر جذب میشه. وقتی که امتحان میده بهتر امتحان میده، بهتر نتیجه میگیره و جامعه او پوانتون به دید بهتر میبینه. البته اون جذب اونها بیشتر کسانی هستن که دنبال مدرک گرایی زیاد نیستن، دنبال کیفیت هستن. یه چیز مثلا هست که خوب این هم حل بشه جناب آقای فرهمند، این که خروجی تحصیلات عالی خصوصی با دید دیگری نگاه میشه به این قضیه، خصوصا در قسمت مدرک. حتی ما میبینیم بالاخره یک سری افراد هستن مدرک تیار میکنن و میروند به یک جای مشکل حل دارن، ولی در کل روی کیف مسئله کیفیت که در میان میایه بالاخره نوعی نگاه متفاوت میشه. اون برمیگرده به اون تجربه ساختن نزدیک دانشگاه ها یا چیز دیگری هم روی مسئله هست. خب وقتی که شما یادآوری کردیم که در بعض موارد ممکنه پوانتونه خصوصی که تخطی میکنن، وقتی یک تخطی میکنه یا دو تا، بیش از 100 پوانتون خصوصی در سطح افغانستان هست، باقی موندن هم زیر سوال میبره. یقیناً که تفاوت بین پوانتونه مختلف وجود داره. بله. به صورت کل در سطح هرات، درسته بین پوانتونای خصوصی در سطح هرات هم تفاوت‌های وجود داره، اما وقتی که مقایسه میکنیم این پوانتونا رو با پوانتونای دیگه سایر ولایت به صورت عمومی، پوانتونای هرات دیگه به سمت مدرک گرایی نمیرن. اگر به سمت مدرک گرایی برن، در کوتاه مدت دروازه اینو بسته میشه. این مسئولین پوانتونای خصوصی، بنیانگذارای پوانتونای خصوصی به این نتیجه رسیدن که باید به سمت کیفیت حرکت بکنن، دیگه کمیت به اونا مطرح نباشه. اگر تعداد محصل هم کمتر باشه، اما محصل باشه که درس بخونه، به رزی که هر روز نظارتای وزارت تحصیلات عالی افزایش پیدا میکنه و روی کیفیت ها تاکید میکنه. بله. اگر این کیفیت ها رو در نظر نگیرن و اگر محصل بدون حضور و یا به قول شما مدرک به آسانی به اختیار محصل بگذارن، او محصل در آینده وقتی که به جامعه نتونه جذب بشه، یقینا افراد بعدی نمن. من میخوام یک مثال به شما، یکی از پوانتونا رو میگم، در یکی از صنوف 25% ناکامه. وقتی 25% ناکام میشه از مجموع حدود 160-170 نفر که در یک سمستر درس میخونه، 25% بیش از 40 نفر ناکام میشه. او 40 نفر که ناکام شده، ممکنه 20 نفر از اینا دیگه نیه. اگر بحث مدرک باشه و بحث پول باشه، یقینا هیچ کس ناکام نمیشه. شما ببینید سطح ناکامای پوانتونای خصوصی رو ببینید، خیلی بیشتر شاید از پوانتون دولتی باشه. یعنی روز به روز افزایش پیدا میکنه، جدیت افزایش پیدا میکنه، کیفیت افزایش پیدا میکنه. شاید در سالهای اول تاسیس بحث کمیت برای پوانتونای خصوصی مهم بوده باشه، اما یقینا اگر بخواین که ادامه پیدا کنن، به خاطر که پوانتون برای 10 سال و 20 سال و 50 سال تاسیس نشده، مؤسسین هم میفهمن که تاسیس پوانتون ابدالابد اگر بتونه معیارا رعایت کنه، پوانتون تا ابد ادامه پیدا میکنه. به او خاطر کیفیت یگانه راه ماندگاری پوانتون خصوصیه و میرن به مؤسسه. جناب آقای خسروی، اشاره داشته باشیم به یکی از چالش های مهمی که میتونه وجود داشته باشه و احتمال اون هست، موضوع سیاسی شدن پوانتون ها هست و دانشگاه ها هست. ما در هرات چطور میبینیم؟ آیا مسائل بیرون از پوانتون، مسائل سیاسی، مسائل نژادی و زبانی که در جامعه ما به وفور قابل مشاهده هست، چقدر تاثیرگذاره بر روی تصامیمی که در پوانتون و دانشگاه گرفته میشه؟ موضوعات سیاسی، موضوعات افرادگرایی، موضوعات مذهبی و قومی و نژادی. خب به هر حال ما نمیتونیم پوانتون رو کاملا پاک به حساب بیاریم از این مسائل، ولی باید ما توجه داشته باشیم که اگر افغانستان میخواد به سمت پیشرفت حرکت بکنه، حداقل ما باید 4 وزارتخانه رو کاملا غیر سیاسی بسازیم. بله. وزارت معارف، وزارت تحصیلات عالی، وزارت دفاع و وزارت داخله. بله. در کنار از امنیت ملی. اگر ما وزارت تحصیلات عالی به صورت کل ما غیر حزبی نساختیم، بخوایم و نخواهیم نفوذ پیدا میکنه. متاسفانه در این دوره‌های گذشته بعضی از اوقات چون وزیر، شخص وزیر از چین علی یک حزب خاص یا یک جنای خاصی آمده بوده، ما دیدیم که بارها فقط به سمت حزب خود حرکت کرده. باید کوشش بکنه هر کسی که رئیس جمهور افغانستان میشه، حتی در آینده ها اگر میخواهی که پوانتونا پاک بقی ممونه، باید در همون راستا حرکت بکنه. در غیر از اون ما بخواهیم نخواهیم افراطیت رسوخ پیدا میکنه در داخل پوانتون، احزاب سیاسی برین خود لانه میکنه، به خاطر از اینکه خب شما فکر بکنیم که میال پوانتون هرات 16 یا 17 هزار محصل داره، محصلی که کاملا آماده است. بله. یک سرباز زمین مساعد خوبه برای مسایده. هر نوع بذر برای همه گروه ها، حالا چه گروه های افراطی چپ باشه، چه گروه های افراطی راست باشه، چه افراد قومگرا باشه، چه افرادی که لیبرال باشه. بله. بنابراین باید کوشش بشه که رؤسای پوانتون ها
و مسئولین پوهنتون ها دقیقا افراد انتخاب بشن که وابسته به این یا آن حزب نباشن. من نمیخوایم بگم که استاد حزبی نباشه، باشه، او اختیار به خود داره، قانون برای از حق داده، اما هر کسی که حزبی هم هسته، وابسته به هر حزبی هم هسته، به دروازه پوهنتون وقتی داخل میشه، میخوای خصوصی باشه میخوای دولتی، باید حزب خود قرار گذاشته باشه، چون پوهنتون ها خانه تمام مردم افغانستانه، تنها نهاد ملی که ما میشه نام ببره حداقل میتونه. آیا جناب خسروی شما نمونه ای رو دیدین در پوهنتون و آیا در مقابل چنین دعوت ها و چنین بذر افشانی ها یک سری افراد که حتما به قول شما وجود دارند چه عکس العمل عملی انجام میشه؟ خوشبختانه دیدگاه ها تغییر کرده جناب آقای عبدی. به خودم شخصا از جمله کسانی هم که خب حداقل 20 سال من سابقه دارم در پوهنتون هرات، هستن کسایی که متاسفانه در همین جهت حرکت میکنن، اما خوشبختانه نسل نوی که به افغانستان آمده این نسل نو به دنبال از اونه میره. اگر شما به صفت استاد بریم پیش روی سن قومگرایی داشته باشه، من یقین دارم که بالای 90% سن با شما بخواهد. در بخش اداری چی؟ در بخش اداری خب هنوز ببینیم، من اول یادآوری کردم که با کمال تاسف هنوز افراد بر اساس وابستگی ها منصوب میشن. حالا بخوایم و نخوایم این افرادی که افراد را منصوب میکنن در یک پست، بخوایم و نخوایم این در خدمت او قرار داره. من به شما را از شما به عنوان کسی که یکی از سابقه ترین اساتید دانشگاه هستید، رتبه علمی دکترا دارید، مسئله ای را میخوایم مطرح کنم که دیروز با آقای سروری داشتم، دیشب در برنامه صدای شهروند، تعداد زیادی از شهروندان تماس گرفتن و مسئله اسم پوهنتون و دانشگاه را، حتی در این برنامه هم بین چند نفر گفتگو شکل گرفت از شهروندان. آقای سروری موضوع را گفتن که این موضوع کاملا بیرونی هست و بر پوهنتون و بر دانشگاه تحمیل شده، یعنی تا به این اندازه دانشگاه میتونه تحت تاثیر عوامل بیرونی باشه که حتی بعد از چندین سال گذشته، چندین سال هنوز بر روی یک تابلو به خاطر مسائل سیاسی، مسائل قومی و نژادی ایشان مستقیما اشاره کردن. از زبان آقای سروری میگن که در اینجا شورای ولایتی گویا این که مسائلی را مطرح کرده بودند. بالاخره این حرف جناب آقای سروری را در نظر بگیریم، یعنی اینقدر تاثیرگذار بیرون از پوهنتون بر داخل پوهنتون، این یک، و سرانجام این نام دانشگاه و پوهنتون بالاخره کجا میشه، به کجا ختم خواهد شد؟ بله دقیقاً در قسمت تابلوی پوهنتون به صداقت باید بگیم که موضوع ما سیاسی ساختیم، حالا وابسته به هر جنایی که بودیم، من هر جهت را خطاب میکنم، همون جهتی که بسیار پافشاری کرده روی کلمه دانشگاه، همون جهتی که خلاف ازور کرده. ما امیدوار بودیم، همون قسمی که یادآوری کرده بودیم، که دانشگاه هرات یا پوهنتون هرات یک نهاد کاملا غیر سیاسی می بود و باید هم باشه، و بازم به تکرار میکنم الحمدلله ما به صراحت میتونم بگم که قسمت اعظم اساتید دانشگاه هرات یا پوهنتون هرات افراد غیر حزبی هستند، وابستگی به این یا این آنها حزب خاص ندارن. طبیعتا حتی اگر رئیس پوهنتون یا دانشگاه به یک زمان وابسته به یک حزب خاص باشه، طبیعه که وقتی میایه در یک نهاد علمی اکادمیکی میایه که سلم میکنه اکثریت از او افراد یعنی که وابسته به این یا آن حزب نباشن، طبعا اونه بتونه موفق باشه در راستای خدمتگذاری به حزب خاص خود یا نهاد خاص. بله. اما در قسمت از اینکه دانشگاه باید تابلوی داشته باشه یا نداشته باشه، قطعا باید داشته باشه. و فکر میکنم آمدن وزیر صاحب که چند قبل آمده بود، یکی از سوال ها از جناب وزیر صاحب همی بود که خب بالاخره باید پوهنتون یا دانشگاه هرات نامی داشته باشه یا نداشته باشه، و او این معول کرده به خود پوهنتون یا دانشگاه هرات، به مسئولین هرات. من امیدوارم که مسئولین دانشگاه هرات یک بار بشینن. مگر قبل از این جناب استاد محول به خود دانشگاه نبود؟ خب به هر حال ما تا یک حد اجازه داده بودیم که بیرونی ها هم مداخله بکنن، یا حداقل بیرونی ها برای خود اجازه داده بودن که مداخله بکنن. ما امیدواریم که به هیچ صورت دولت محلی به امور پوهنتون یا دانشگاه مداخله نکنه، برای اینکه ما همه چیز ما به بیرون از مرکز هست، به بیرون از ولایت هست. ما وابستگی ما کاملا، حالا به طور مثال ما اگر نهادهای اداری داریم، این نهادهای اداری که در چوکات هرات هست، اینا تحت تاثیر حکومت محلی است، اما پوهنتون یا دانشگاه بیرون از حوزه است، برای اینکه تمام تصمیمی که گرفته میشه برای پوهنتون از یک جایگاه بسیار بالاتره که وزارت تحصیلات عالی باشه، از اونجا گرفته میشه. پس به هر حال پوهنتون تنها نهادیه که استقلالیت خود داره، همچنان که استقلالیت علمی داره باید استقلالیت مالی داشته باشه و بعد استقلالیت تصمیم گیری هم داشته باشه. اگر نگاه بیرونی داشته باشم از همین قضیه، مرکز آکادمیک، یعنی تنها مرکز آکادمیک شهر و کشور دانشگاه هست، در اینجا تولید فکر میشه، تولید اندیشه میشه، و دانشگاهی که تولید فکر و اندیشه میکنه، اساتید ورزیده در اونجا وجود داره، انسانهای اهل دانش و فرهنگ در اونجا وجود دارد، هنوز هم با یک مسئله نام دانشگاه هنوز هم نتونستن. این چیزی که ما میبینیم
کنار بیایم کنار هم دیگر و قرار است هنوز هم باید بشینم با هم کنار بیایم. آیا این چه چیزی ره چه تابلوی به بیرون نشون میده برای دیگران؟ این یک. و تا چه اندازه میتونه شکننده باشه در مقابل سیاست های بیرون از دانشگاه که دیگران ببینن که واقعا دانشگاه چقدر شکننده است و میتونه فرصتی برای هر کارو براش باشه؟ یکی از دلایلی که تابلوی دانشگاه یا پوهنتون هرات تا امروز بالا نشد این بود که ما قانون وزارت تحصیلات عالی شما اطلاع داریم که رفته با پارلمان کشور رفته. متاسفانه تا حالا قانون وزارت تحصیلات عالی در پارلمان پاس نشده. و همون زمانی که من معاون پوهنتون هرات یا دانشگاه هرات بودم در همون دوره هم یک مرتبه صحبت همین مسئله شد. بالاخره مسئولین همون وقت دانشگاه یا پوهنتون هرات صلاح دری دیدن که بله. برای فعلا ما صبر میکنیم تا قانون وزارت تحصیلات عالی پاس بشه. خب هنوز متاسفانه نشده. اما با اونم من تکرار میکنم که من خودم شخصا با این موافق نیوم که پوهنتون یا دانشگاه هرات آدرسی نداشته باشه و نامی نداشته باشه. ما امیدوارم افرادی که میخوان از این مسئله سوء استفاده بکنن این درک بکنن که استفاده از این نام به نفع اونها نخواهد بود. برای اینکه نسل جوان ما و امروز پسر و دختر ما که آمده در دانشگاه یا پوهنتون درس میخونه دیگه امروز به اون جایگاه رسیده که بدانه خیر از او چی است و شر از او چی است و مردم دنبال از این گپا نمیگردن. به همین خاطر من یقینا باور دارم که خیر نداره او کسانی که خواسته باشن کلمه پوهنتون یا دانشگاه سیاسی بسازن و از این سوء استفاده کنن. و ما ببینیم که کسی که در دانشگاه هرات باشه برای اهالی دانشگاه این موضوع خیلی سنگین هست. تمام دانشگاه ها در تمام ولایت نام دارن و میبینن این موضوع رو، ولی دانشگاه هرات با اونقدر بزرگی که هست و نام داره هنوز بر دم دانشگاهی از او بدون نام و بدون تابلو گذاشته میشه. چرا در هرات این قضیه اینقدر حساس هست و بالاخره باید فکر به حال این حساسیت ها کرد؟ اگر خدای نکرده دامن زده بشه بروی موضوعات دیگر میتونه کوچکترین موضوع ساده ای به مسائل سیاسی کشونده بشه. به هر حال باور کلی من همین هست که خب چرا کابل نشده چون این چیزی اگر خواسته باشه خب کابل از بود 10 20 30 40 50 سال قبل نوشته بود پوهنتون کابل و کابل یونیورسیتی و همون شکل بوده. اما در قسمت هرات یه وضعیت یک مقدار فرق میکنه. به همین مدتی که تابلو برداشته شد یک مقدار بیشتر از اندازه حد معمول بزرگ شدی مثلا ای کاش بله. اما تابلو گذاشته می بود و امروز ما حرفی هم نمی داشتیم سر از این مثلا یا این همه بحث هم نمی کردیم. به هر حال ما امیدوارم که ما هم دیگر پذیری رو داشته باشیم و بیایم قبول بکنیم و بپذیریم که ما او کسی که دانشگاه میگه بگذاریم که دانشگاه بده، او کسی که پوهنتون میگه بگذاریم که پوهنتون بگه. هیچ کسی حق نداره بر کسی تعمیل بکنه که تو پوهنتون نگو و هیچ کسی هم حق نداره بر کسی بگه تعمیل بکنه که تو دانشگاه نگو یا پوهنتون بگو. و به این ترتیب جالبه که امروز من خودم برای جای سوالی همین که چرا ما چرا ما حاضریم یونیورسیتی رو قبول بکنیم ما حاضر نباشیم بیایم پوهنتون یا دانشگاه رو قبول بکنه. به هر حال من امیدوارم که این موضوع طوری حل بشه که ما حداقل به دو زبان ملی خود داشته باشیم، به پشتو و دری و در کنار از او انگلیسی هم داشته باشیم که این مشکل حل بشه. امیدوارم هر چیز زودتر این مشکل حل بشه تا حرف حداقل من فکر میکنم خیلی پیرامون از این مسئله صحبت شده. خیلی موضوع میتونه ساده هم باشه، خیلی هم گپ ساده هم میتونه باشه. امیدوارم که و البته من باورم دارم که ان شاء الله به زودی ها مشکل حل خواهد شد. جناب آقای فرهمند خب صحبت شما رو در قسمت پوهنتون‌های خصوصی ادامه بدم که بالاخره نگاه بازاری و تجارتی ره چطور میتونیم از نگاه از دید مردم برداریم که اینجا هم مانند هر پوهنتون دیگر با نگاه علمی به قضایا نگاه میشه؟ تو اون کسی که میایه بالاخره پولی میدهد و خدمات هم میخواهد، به این موضوع هم خوب شما اشاره کنین. یعنی نوع نگاه مردم رو چطور تغییر بدن به دانشگاه های خصوصی مثل مکاتب خصوصی و همچنین به این که بالاخره شکایت های زیادی هم در قسمت تحصیلات عالی ما داشتیم در برنامه که بالاخره برنامه های قبلی، این که ما با اون اندازه که پول میدهیم خدمات برای ما ارائه نمیشه و شکایت ها و گویا شما هم در جریان موضوعات هستید، بیشترین شکایت در کدوم قسمت ها وجود داره؟ خب من فکر میکنم اول خود زمان ما رو به این نقطه میرسونه که این مشکلاتی که میگه این مشکلات حل بشه. بحث ای که کیفیت و بحث ای که مدرک و اینا همه به زمان ارتباط داره و پوهنتونای میتونن به بقای خود ادامه بدن گروه کیفیت کار بکنن. چنانچه ای کیفیت افزایش پیدا کرده امروزه نسبت به 5 سال و 6 سال و 7 سال قبل یقینا که تغییر کرده و حتی صحبت سر ای هست که اگر بعضی از پوهنتون ها نتونن او معیارات رعایت کنن و کیفیت بالایی که در نظر گرفته شده برسن شاید ادغام بشن، شاید بعضی از پوهنتون‌ها بسته بشه. بنابراین
قطعاً شما مطمئن باشیم که در هرات شما شاهد بهبود کیفیت روز تا روز خواهید بود. چنانچه خروجی پوانتونه خصوصی نشان میده که افرادی که میرن در پست‌های مختلف دولتی یا غیر دولتی وظیفه میگیرن، مشکلاتی که شما گفته ممکنه بسیار محدود باشه و این مشکل در هر جا هست، شاید از مکاتب هم باشه که ما پول پرداخت میکنیم یا خدماتی راه نمیشه. همیال پوانتونا شاید اکثریت پوانتونا فیس از بعضی از مکاتب کمتر باشه، اما ما شما در هرات مکتب یا مکاتب داریم که بسیار فیسای بلنده دارن و در هرات پوانتونایی داریم که یا معادل با مکاتب باشن یا چیزی بیشتر از مکاتب، در حالی که معاش استاد پوانتون بسیار بالاتر از استادی که در مکتب درس میده. جناب نصیری، یک موضوعی هم خوبه در این یادآوری بشه. شما پوانتون میگویید و من هم چند بار یک موضوع اشاره کردم در صورتی که اینا تحصیلات عالی خصوصی هستند. ما در هرات تا چند اندازه تحصیلات عالی خصوصی داریم و تا چند اندازه پوانتون داریم و پوانتون این فرق از اون چی هست؟ و من چون در قسمت اول برنامه هم اشاره داشتم در مورد تحصیلات عالی خصوصی و چند بار هم به خاطر فهم بیشتر این موضوع پوانتون گفتم، این موضوع بالاخره اگر بتونم اشاره داشته باشم. خب اول وقتی که یک نهاد تحصیلات عالی خصوصی جواز فعالیت را از وزارت تحصیلات عالی کسب میکنه، به نام مؤسسه تحصیلات عالیات میشه. بله. بعد از اینکه حداقل 5 پوانزه داشته باشه یا 5 دانشکده داشته باشه و فارق داده باشه و معیاراتی که وزارت تحصیلات عالی در نظر داره او معیارات را پوره کرده باشه، از مؤسسه تحصیلات عالی به پوانتون ارتقا میکنه. بدون نام بردن، آیا ما هم داریم پوانتون خصوصی که شما میگیم در هرات وجود داره؟ بله، ما در هرات 9 تا نهاد تحصیلات عالی خصوصی داریم، از جمله 9 تا 2 تا اینا پوانتونن. بله. و 7 تا دیگه مؤسسه تحصیلات خصوصی. ممنون از شما. اگر گفتنی دیگری هم داشته باشیم از شما میشم جناب آقای فرامند. من بیشتر تاکید میگم اینه که دولت باید در قسمت تحصیلات عالی خصوصی بیشتر توجه کنه. اگر توجه دولت به تحصیلات عالی خصوصی بیشتر باشه، به دلیل اینکه به عنوان یک بازو به تحصیلات عالی دولتیه، یقیناً که از لحاظ کیفیتی افزایش پیدا میکنه کیفیت و از لحاظ مالی و از لحاظ فیس کاهش پیدا میکنه. اگر دولت به مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی یا پوانتونای خصوصی زمین به قیمت مناسب به اختیار زونو بگذاره، اگر مالیاتر یک مقدار پایین‌تر بده، در قسمت کدسازی، چون استادی که اگر قوانین بعد امتیاز بگیره از اینه یا و یا پشتوانه اقتصادی و مالی خوبی نداشته باشه، بالاخره شامل از این نمیشه و اون دانشگاه یا تحصیلات عالی افت بسیار شدیدی میتونه داشته باشه. یقیناً امیال استادایی که در تحصیلات عالی خصوصی درس میدن هیچ تفاوت با استادای پوانتون دولتی ندارن. تعداد زیادی از استادای پوانتون دولتی در پوانتونای خصوصی تدریس میکنن. من شخصا تا سال 82 استاد پوانتون دولتی بودم، بعد حالا به پوانتون خصوصی مصروفم. جناب دکتر استاد پوانتون دولتی هم در ساعت‌های فراغت در پوانتون خصوصی هم ممکنه درس بدن. بنابراین اساتید پوانتون خصوصی از جای دیگه نیومدن. حتی در قانون تحصیلات عالی خصوصی، ما در تحصیلات عالی دولتی همیال تا یک سال دو سال قبل استاد لیسانس رو میتونستیم استخدام کنیم، در حالی که در تحصیلات عالی خصوصی به هیچ صورت استاد لیسانس استخدام شده نمیتونه، حداقل باید ماستر باشه. بنابراین اینا تفاوت هایی که اگر رعایت بشه تحصیلات عالی خصوصی. صحبت های دیگری هم داشتم، به خاطر کمی وقت مجبور مزبور صرف نظر کنیم تا بعد برنامه دیگر ان شاء الله. ممنون از شما جناب آقای نصیر احمد فرهمند، به نمایندگی از اتحادیه تحصیلات عالی خصوصی تشریف آوردن، و جناب دکتر احمد غنی خسروی استاد دانشگاه که در این برنامه با ما بودید، و سپاس از همه شما عزیزانی که تا این لحظه، تا آخرین لحظات برنامه با ما بودید و ما را همیاری کردید. تا برنامه دیگر و به زنگاه دیگر، بدرود و ایام به کامتون.